با نام خدای یکتا سلام. من حکیمی هستم از فرانسه. خوش آمدید به برنامه نوبتی ما. خدا کنه در هر گوشه دنیا باشید. پیش از همه صحت و سلامت و دور از تشویش‌های روزگار و هموطنان عزیزم در داخل توزیع هستند خوش و خندان لبخند بر لب داشته باشند. عزیزانی که تازه با کانال ما آشنا شدید، لطفاً کانال ما را سابسکرایب کنید و با کانال ما ابونه شوید و زنگوله دایمی را برای همیشه فعال بسازید تا که بیننده برنامه‌های آینده ما نیز گردید. موضوع برنامه امروزه ما دوستان عزیز میخوام درباره دو ناحیه گید و اطراف شهر ورشاو معلومات بدهیم. این هم باشد شهر پروشکوف که در 15 کیلومتری قرار دارد و دیگر شهر اوترنبوسی که در 35 کیلومتری شهر ورشاو قرار دارند. شهر پروشکوف با 60,000 اهالی بزرگترین شهر در کنار ورشاو و پنجمین شهر کلانترین در ولایت مزاوی از روی اهالی می باشد. آن از دریای اوترات عبور کرده در جنوب غربی پایتخت تقریبا 15 کیلومتر از مرکز شهر جایگیر شده است. تاریخ پیدا شدن شهر پروشکوف به سال 1236 میلادی برابر می باشد. در شهر یکچند فعالیت‌های صنعتی و تجارتی موجودند، از جمله زواد داروسازی و کسمتیکی، اینچنین مرکزهای لوجستیکی، از جمله پارک میلینیومی لوجستیکی پروشکوف و ترمینال راه آهن در این شهر جایگیر شده است. ناحیه اوترنبوسی باشد دوستان عزیز در پهلوی شهر پروشکوف قرار دارد و زیاده از 5000 اهالی دارد و در اینجا دوستان عزیز هموطنان ما و شما خیلی زیاد هستند و زندگی میکنند در شهر پروشکوف و هم در ناحیه اوترنبوسی. دوستان عزیز بریم یک جای با هم تماشا کنیم این شهر و ناحیه گید و اطرافی ورشاو رو. سلام دوستان، ما فعلا قرار داریم در اطراف شهری ورشاو در طرفهای ناحیه پروشکوف. نصیب باشه ما از ناحیه پروشکوف دیدن میکنیم و میریم طرفی بعد ورشاو. ما فعلا قرار داریم در درآمدگاهی ناحیه پروشکوف که 15-20 کیلومتر از پایتخت دورتر است. این هم درآمدگاهی شهری پروشکوف، این هم استادیوم فوتبال و جای تمرینگاهش کلانترین استادیوم پروشکوف های دیگه. این طرفش که هست مغازه لیدل است. اینه چقدر هم استادیوم زیباست و اینجا هم بگیم زال های. اینجا با کینوتئاتر بوده، جای کنسرت بوده، جای بوده، جای فرهنگی، مرکز فرهنگی پروشکوف. و میریم دیگه طرفای ناحیه پروشکوف یا شهر پروشکوف. ناحیه پروشکوف اینجا برادرها خیلی زیاد بودن، بچه‌های رفیقا چند نفر با هم خاطر خواستیم که از ناحیه های خوبی ورشاو چی هست لهستان است دیگه نمبر بگیریم، چون خیلی خاطره های خوب چی داریم در از این شهر، از این ناحیه. دوستانی هم ناحیه پروشکوف است، مرکزش. در اینجا ما خاطره های زیاد داریم، جای کار میکفتیم، جای چی میکفتیم، همه آفیس های اینجا رو میگشتیم بوار. اینجا فوتبال ها میکردیم، اینجا یک میدان فوتبال هم هست، فوتبال میکردیم، نگاه میکردیم. و دوستان کسی در این شهر زندگی کرده است اینجا رو میدونم. این هم برادرها دیگه پروک خاطرات رو تازه کردم با هم ببینین دیاتو بنزنن این کوچه ها را. در این کوچه یک برادر زندگی میکرد، نام کوچهش پنستان صاف بود. او اونجا در میدان مکتب فوتبال های باید با فوتبال در اونجا بازی ها میکردیم. بعدی پلیکا را میگن فوتبالیست هم این سوزی خواهد که دولت رو ولی ما رو هر روز بودیم. این طرف خانه یک برادر دیگه بوده پشتی دام. باور کن خاطره های خوب داریم اینجا.
همه خوب بود. هندوستان در اینجا خانه یک برادر دیگه بود. پروشکوف بوستان، ناحیه پروشکوف در 15-20 کیلومتری تقریبا شهری وارشاوا جایگیر شده است. این طرف هم دیگه ساختمان های نو ساخته شده در شهر پروشکوف. ما میریم از طرف پروشکوف طرف ناحیه اوترمبوسی. ناحیه اوترمبوسی هم تقریبا در 25 کیلومتری 35 کیلومتری شهر وارشاوا واقع شده است که از طرف چپ ناحیه اوترمبوسی شروع می شود. هم داخل میره تو طرف گرازینز مازاویتسک. فرم لوریال پاریس، لوریال وارشاوا، نمایندگی لوریال پاریس فرانسه. خب این کوچه ها و خیابان ها اوترمبوسی. دوستان عزیز، اینجا یک مغازه با نام بدریانکا دیگه ما خریدید هر روزه و برای خونه را همینجا میکردیم. خیلی مغازه ارزان هم هست بدریانکا. امروز یک شبه مختم های اینجا دیگه مغازه دینا. اینجا رستوران دیگه پا چی اتومبوسی جای توی پوی هم میتونم اینجا بشید. این طرف هم دیگه طرف های اتومبوسی. دوستان عزیز، ناحیه اوترمبوسی خیلی پکر نبود. خب این هم ناحیه اوترمبوسی. این مغازین هایی که در نزدیک خانه بودن. دوستان عزیز، ما فعلا قرار داریم چنانچه گفتیم در ناحیه اوترمبوسی، چون از اینجا مقصد نوار ما چی است برادرها، چون ما اینجاها در زندگی کردیم و در اینجاها گشتیم و بسیار خاطره خوب داریم و برادران اینجا زندگی دارن. خیش تبارا گفتی گفا و هم خاطر دیگه هم به خاطر خود هم به خاطر که شخصانی که مثلا در اینجا زندگی کردن خواستیم که خاطره های او را چی بگیم زنده بگردونیم و در یاد چو بزنه یک بارگه در کجاها بودن و در کجاها رسیدن. این خانه های زمینی دیگه در اینجا چندین برادرها کار میکردن. کارخانه ها بود نگه بود. بریم تماشا کنیم از بالا. اینجا چند کارخانه های اینجا برادر هم کار میکردن. مغازه اوترمبوسی اینجا کارخانه خلیفه کرنی. اینجا دوستا کار میکردن. فکر نه چی کرنی یعنی که چی میگیم خدمت نانبای خانه محصولات شیرینی. دوستان عزیز، اینجا رسیدیم به فرجام برنامه. این هم بود کم معلومات درباره شهرهای پروشکوف و اوترمبوسی لهستان. فکر و ملاحظات درخواست هر چی که داره زیر ویدیو با ما شریک بسازید. دوستان عزیز، تشکری میکنم، تشکری خاص از برادران و بینندگان ارجمندی که نوارهای ما را میبینند، لایک میگذارند، کامنتر مینویسند و پدیلیت هم میکنند. خداوند شما را همیشه در پناه خود نگه داشته باشد و پیش از همه صحت و سلامتی برای شما عطا بفرماید. دیگه وقت شما زیادی را نمیگیرم.
هرچی درخواست پیشنهادی و میخواهید کدام شهرهای دیگر رو ببینید در زیر ویدیو با ما بنویسید، کامنتر کنید. انشالله که برنامه های ما هنوز از ناحیه ها و شهرهای پولند لهستان ادامه دارند و ما میریم طرفی شهری ورشاو، میریم طرفی مرکز. دیگه شما را به خدای پاک و منان میسپارم تا برنامه های بعدی خداوند یار و مددگار همه ما و شما باشد. بدرود.